هذا النور شفاء صدور. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. غار ثور قسم یکم. عزیزان دل و دوستان مهربان، اکنون باز برایتان کمی از سرگذشت حضرت محمد صلی الله علیه و سلم و عذاب‌های این مرد پاکدامن خبر می‌دهم. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم را مردم قریش عذاب می‌دادند و حتی نقشه کشیده بودند که او را بکشند. پیغمبر صلی الله علیه و سلم باشد منتظر بود تا خداوند برایش اجازت بدهد تا از بین مردم قریش برآمده رود. در دلش مقصد رفتن را داشت. حتی از رفتن پیغمبر صلی الله علیه و سلم حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه درک نداشت. اکثریت مردم قریش می‌دانستند که محمد صلی الله علیه و سلم باید از اینجا رود. پس جوانان جنگاور قوم قریش در گرد خانه پیغمبر صلی الله علیه و سلم جمع شدند و اطراف خانه را احاطه و محکم کردند. در گرد خانه پیغمبر صلی الله علیه و سلم ایستادند و گفتند که هرگاهی که از خانه برآید پس تیز حمله میکنیم و او را به قتل میرسانیم. مردم عرب یک عادت داشتند که هیچ کس را در داخل خانه‌اش در آمده نمی‌کشتند، زیرا می‌گفتند که از روی جوانمردی نیست. از این خاطر در گرد خانه پیغمبر صلی الله علیه و سلم جمع شدند. نیم شب بود که خداوند به پیغمبرش صلی الله علیه و سلم اجازت هجرت کردن را داد، یعنی اجازت رفتن را داد. پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم در نیم شب از خوابش خیست و به حضرت علی رضی الله تعالی عنه گفت: ای علی، تو در جایگاه من خواب کن تا اینکه مردم نفهمند که من رفتم. پیغمبر صلی الله علیه و سلم باشد شب پنهانی از خانه‌اش آهسته آهسته برآمد و به خانه حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه رفت. وقتی که پیغمبر در نیم شب از خانه‌اش برآمد، دشمنان او در گرد خانه‌اش خواب بودند، از این خاطر او را ندیدند. هرگاهی که دشمنان از خوابشان بیدار می شدند، پس به سوراخی در به داخل خانه نگاه می کردند و می دیدند که در بستر پیغمبر صلی الله علیه و سلم کسی خواب است. پس آنها خیال می کردند که محمد صلی الله علیه و سلم هنوز خواب است. پیغمبر صلی الله علیه و سلم در نیم شب به خانه حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه رفت و گفت: ای ابوبکر، خداوند به من اجازت هجرت کردن را داده است. ابوبکر رضی الله تعالی عنه گفت: ای محمد، مرا همراه خود ببر و رفیق خود بگیر. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه را همراه خود گرفت. حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه چنان زیرک بود که حتی برای احتیاط دو تن شتر را برای رفتنشان الکی آماده کرده بود و عبدالله ابن ارقم را راهبلد خود گرفته بود. مقصد داشتند که از شهر مکه برآمده روند و در غار ثور پنهان شوند و با سحر که شد به سوی شهر مدینه سفر کنند. پیغمبر صلی الله علیه و سلم در نیم شب همراه حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه برآمدند و به سوی غار ثور رفتند. حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه به فرزند خود عبدالله گفت که: ای عبدالله، من میروم، لیکن تو گوسفندها را همراه قریشی ها میچرانی و هر خبر و هر گپی که می شود شبانه به ما خبر می دهی. عبدالله باشد هر شب برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم و برای ابوبکر رضی الله تعالی عنه خبرهای تازه می فرستانید. خلاصه وقتی که سحر شد، یعنی روز شد، پس حضرت علی رضی الله تعالی عنه از بستر پیغمبر صلی الله علیه و سلم خیست. وقتی که دشمنها دیدند که در جایگاه حضرت محمد صلی الله علیه و سلم حضرت علی خواب است، پس غضبناک شدند و از گریبان حضرت علی گرفتند و گفتند: گپ زن، محمد کجاست؟ گپ زن، به تو میگویم وی کجا گریخته است؟ حضرت علی رضی الله تعالی عنه ترسیده گفت: من نمیدانم وی کجا شده است. حضرت علی رضی الله تعالی عنه را باور نکردند و چنان او را زدند که سر و رویش را خونشار کردند و دست و پایش را بسته به نزد مردم قریش بردند. مردم گفتند: ای علی، محمد کجا شد؟ حضرت علی رضی الله تعالی عنه فقط جواب میداد که من نمیدانم. حضرت علی رضی الله تعالی عنه را اسیر گرفتند و ابو جهل بی ایمان چند نفر را گرفت
و به خانه حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه رفت و در خانه را با غضب بسیار تق کرد. در این هنگام در خانه را دختر حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه که اسماء نام داشت در آکو شد. ابو جهل با غضب و با آواز بلند گفت ای دختر، پدر در کجاست؟ اسماء گفت من نمیدانم. ابو جهل غضبناک شد و چنان برای اسماء زد که حتی گوشوار گوشش شکسته در زمین افتید. دوستان من، قسم دوم این قصه را در نوار آینده پیشکشتان میکنم. خدا نگهبان هر یک شما باشد. باقی خداحافظ. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.